دریور یک ریکشا یا زرنج به گفته ما مردم افغانستان نبود، پیلوت بین المللی بود و به مثل زکی جان بازارها جوان ما را یا دست پایشان شکستاندن یا شهید شدن و بدبختانه بگویم که یک برادرک محمد زکی شهیدم در جمله از این قربانی ها بود. کشور ما امریکا نظر ما که بسیار کار عجولانه و بی مسئولیت کار کردن که حرج و مرج که انداختن و همی افغانای ما که شهید شدن همش تقصیر از امریکاست. محمد زکی شهید 17 ساله، یک دو سه مکم 18 ساله می شد. صنف 12 لیسه عالی استقلال بود و در ضمن در تیم ملی نوجوانان، تیم ملی فوتسال بازیکن فوتبال بود. آرزوی از یمی بود که من بخیر صنف 12 خلاص شوم. من انشالله یک بازیکن قوی برای ملت افغانستان خود انشالله میشم. بی مسئولیتانه آمدن، اشغال کردن و دوباره غیر مسئولانه پس برآمدن و همی هموطنان ما به می دچار مشکلات که فعلا هستن به خاطر کلش به خاطر کار غیر مسئولانه امریکا است.